هممون قراره یه روزی بمیریم. در 100 سال آینده هیچ چیزی دیگه مهم نیست. چیزایی که امروز براشون استرس داریم فراموش میشن. از استرس داشتن برای چیزای جزئی دست بردار. نذار مانع‌های کوچیک روزت رو خراب کنن. ماشینت خراب میشه ولی فقط یه مشکل موقته. جلسه دیر کردی ولی زندگی ادامه داره. اصولا نگران مسائلی هستیم که با گذشت زمان اهمیتی ندارن. یه روز کاری بعد، دعوایی که با دوستی داشتی، پروژه کاری که در موعد مقرر تحویل ندادی، تمام اینا لحظات زودگذری هستن. زندگی انقدر کوتاهه که برای نگرانی‌های بی‌مورد وقتی نیست. روی چیزی تمرکز کن که واقعا اهمیت داره. عزیزانتو دوست داشته باش. اهدافت رو دنبال کن و تا اونجایی که میتونی از زندگیت لذت ببر. استرس کمتری در مورد نظر دیگران داشته باش. تو دام روابط مادی نیفت و تجربه داشتن رو به همه چیز ترجیح بده. ریسک کن و قدردان فرصت‌هایی باش که ساده ترین شادی‌ها رو در زندگیت ایجاد میکنن. یادت باشه هممون داریم از این مسیر رد میشیم.